أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत अमीरुल मोमिनीन खलीफ़े पंजुम मसीह अय्यदुल्लाह ताला बिनस्र अज़ीज़ पस از तिलावत तशहुद तावुज़ و सूरे फातिहा فرمودند: من در خطبه قبلی درباره رعب مسلمانان بر کافران با اختلاف ابوجهل و عتبه در مورد جنگ ذکر کرده بودم. عتبه با شنیدن طعنه‌های ابوجهل اعلام کرد که در جنگ شرکت خواهد کرد و از این رو نبرد آغاز شد. در جزئیات مربوط به این اتفاق نوشته شده است که عتبه بن ربیعه بین برادرش شیبه بن ربیعه و پسرش ولید بن عتبه به راه افتاد و از تمام صفوف عبور کرد و خواستار دوئل شد. حضرت علی رضی الله عنه میگویند عتبه بن ربیعه و پسر و برادرش پیش آمدند و پرسیدند چه کسی با او می جنگد؟ عده‌ای از جوانان انصار به فراخوان او پاسخ دادند. عتبه از انصار پرسید که آنها کیستند؟ به او پاسخ دادند که آنها کی هستند؟ عتبه با آنها گفت ما با شما کاری نداریم، ما تنها قصد داریم با پسران عمویمان بجنگیم. یعنی فقط میخواست با قریش و اهل مکه بجنگد، نه با انصار. سپس با صدای بلند گفت ای محمد، همتایان ما را از خویشاوندان ما بفرست تا با ما بجنگند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای حمزه پیش قدم، برخیز یا علی، بیرون برو ای عبیده بن حارث، برو به میدان. حضرت حمزه عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت علی و حضرت عبیده پسر عموی آن حضرت بودند. حضرت علی میگویند حمزه به سوی عتبه رفت، من به سوی شیبه پیش رفتم. حضرت عبیده و ولید با همدیگر جنگیدند و هر دو یکدیگر را مجروح و ضعیف کرده بودند. پس از دوئل‌های خود به سوی ولید برگشتیم و او را کشتیم و حضرت عبیده را برداشتیم و بازگرداندیم. حضرت حمزه و حضرت علی قبلا مخالفان خود را کشتند. هنگامی که حضرت حمزه و حضرت علی همتای خود حضرت عبیده را به لشکریان خود آوردند، پایش قطع شده بود. هنگامی که به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد گفت یا رسول الله، مگر من شهید نیستم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند تو قطعا شهیدی. حضرت عبیده پسر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از این جراحت بهبود نیافت و در سفر از بدر به مدینه از دنیا رفت. در مورد حضرت عبیده بن حارث در روایتی آمده است که
وقتی پایش با شمشیر قطع شد یارانش او را به عقب بردند. وقتی او را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آوردند در کنارشان قرار دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پای مبارک خود را زیر پای عبیده گذاشتند و عبیده با ابراز ارادت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نگاه کرد و گفت: یا رسول الله، اگر ابو طالب امروز زنده بود می دانست که من به گفتار او سزاوارترم. پس از آن دو بیتی از ابو طالب را خواند که ترجمه آن چنین است: سوگند به خانه خدا کعبه به درو گفتی که محمد تنها میماند تا به حال حتی با نیزه یا تیر خود از او دفاع نکردیم. به درو گفتی که او را به تو تحویل بدهیم. برای این باید از روی اجساد ما عبور کنید زمانی که ما حتی از پسران و دختران خود غافل می شویم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شنیدن این سخن فرمودند: من شاهدم که تو شهیدی. در این مناسبت به دعای ابو جهل اشاره شده است. هنگامی که دو لشکر به یکدیگر روبرو شدند، یعنی زمانی که جنگ تمام عیار آغاز شد، ابو جهل چنین دعا کرد: خدایا، امروز از میان ما کسی را که پیوندهای خویشاوندی را میگسلد و از آنچه نشنیدیم سخن میگوید هلاک کن. در این باره حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: در جنگ بدر مردی به نام عمرو بن هشام که بعدها به ابو جهل معروف شد و رئیس و فرمانده قریش بود به این جمله دعا کرد که ترجمه این بدین است: خداوند هر کس از ما، منظورش خود با پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، به نظر تو سرکشترین قوم ما باشد، باعث تفریق و گسستن پیوندهای خویشاوندی شده است و محروم کردن مردم از حقوقشان. امروز او را نابود کن. مقصود ابو جهل از این سخنان این بود که خدایی نکرده پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مفسدند که بین مردم تنش ایجاد کردند و به ناحق در دین قریش اختلاف ایجاد میکنند. تمام حقوق مردم را زیر پا گذاشتن و وسیله قطع پیوندهای خویشاوندی شده‌اند. گویا ابو جهل یقین داشت که خدایی نکرده زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حرام و نجس بوده است. در آن هنگام بود که دعای صمیمانه کرد، اما شاید حتی یک ساعت پس از خواندن این دعا نتوانست زنده بماند و خشم خدا بر او وارد شد و سرش را در همان مکان برید و سوی دیگر آن که به جان پاکش تهمت میزد از آن میدان پیروز بیرون آمد. صحنه های از میدان جنگ را در یک جا توصیف کرده‌اند که همه جای میدان جنگ را خون گرفته است. در مقابل مسلمانان لشکر 3 برابری یعنی 3 برابر بزرگتر بود که برای محو کامل اسلام از روی زمین و در عین حال مجهز به انواع تجهیزات نظامی به جنگ رفتند. از سوی دیگر مسلمانان از نظر تعداد کمتر و تجهیزات ناکافی داشتند و از فقر و تبعید از وطن خود رنج می‌بردند و از نظر ظاهری همتای مکی ها نداشتند و باید در عرض چند دقیقه نابود می‌شدند. اما مسلمانان در سرمست عشق توحید خدا و رسول الله صلی الله علیه وسلم بودند و نیروی فوق‌العاده‌ای در آنها عجین شده بود. از طریق آن و هیچ چیز قوی‌تر از آن در جهان وجود نداشت، یعنی داشتن ایمان واقعی در آن لحظه در میدان نبرد. چنین نمونه از خدمت به ایمان را به نمایش می‌گذاشتم که همتا ندارد. هر کدام
در پیشروی با یکدیگر رقابت می‌کردند و در فدا کردن جان خود در راه خدا ناآروم به نظر می‌رسیدند. حمزه، علی و زبیر رضی الله عنهم خطوط دشمن را دریده بودند. در مورد اولین شهید در میان مسلمانان آمده است که حضرت مهچه آزاد شده حضرت عمر رضی الله عنه هدف تیر قرار گرفت و بدین سبب به شهادت رسید. او اولین کسی بود که در میان مسلمانان به شهادت رسید. پس از آن حضرت حارث بن سرق از قبیله بنی عدی بن نجار به شهادت رسید. او در حال نوشیدن آب از یک آب انبار بود که تیری به سمت او پرتاب شد و به گردنش اصابت کرد و به شهادت رسید. حضرت انس روایت می‌کنند که حارث بن سرق بن حارث در جوانی در جنگ بدر به شهادت رسید. مادرش رابع بنت نضر عمه حضرت انس رضی الله عنه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت و عرض کرد: ای رسول خدا، شما به خوبی می‌دانید که من به حارث چه احترامی داشتم. اگر او در بهشت باشد صبر می‌کنم و امید به پاداش دارم، ولی اگر غیر از این باشد خواهی دید که چه می‌کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: افسوس، آیا شما دیوانه شده اید؟ آیا تنها یک بهشت وجود دارد؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: بهشت ها بسیارند و پسرت در جنت فردوس است. در رابطه با شور و عزم اصحاب برای جهاد نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: کسی که امروز با صبر و شکیبایی و ثواب آن را بدون فرار بجنگد، خداوند او را وارد بهشت می‌کند. هنگامی که عمیر بن حمام از بنی سلمه این را شنید، خرمایی در دست داشت و در آن لحظه داشت می‌خورد. با شنیدن این سخن گفت: این چقدر عالی است! تنها چیزی که بین من و بهشت است این است که این مردم مرا بکشند. سپس شمشیر خود را برداشت و جنگید تا به شهادت رسید. عوف بن حارث پسر افرا از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسید: ای رسول خدا، چه عملی است بنده او خداوند متعال را خوشنود می کند؟ ایشان پاسخ دادند: کشتن دشمن بدون پوشیدن زره و غیر. پس از آن تمام زره خود را برداشت و دور انداخت و پس از کشتن بسیاری از کافران به شهادت رسید. در روایتی از صحیح بخاری در مورد کشته شدن ابوجهل، حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه روایت می‌کنند: در جنگ بدر در صفوف ایستاده بودم. وقتی به اطراف نگاه کردم، دو پسر جوان را در سمت راست و چپ خود دیدم که به خاطر حضور آنها در آن جا احساس امنیت نمی کردم. با خود فکر کردم که اینها مرد یا پسر جوان هستند، چگونه می توانند از من محافظت کنند؟ احساس امنیت نمی کردم. ناگهان یکی از آنها به آرامی به گونه‌ای از من پرسید که دیگری نشنود: اما ابوجهل را به من نشان بده. کجاست ابوجهل؟ پاسخ داد: به خدا سوگند خوردم که اگر او را پیدا کنم او را میکشم یا در تلاش کشته میشوم. سپس پسر دیگر به آرامی همین را از من پرسید، به گونه‌ای که دیگری نتوانست بشنود. حضرت عبدالرحمن رضی الله عنه میگویند: برای من خوشایندتر بود که دو مرد بزرگ به جای آنها باشند، به این معنی که با وجود غیرت و اشتیاق آنها او قانع نشد و همچنان آرزوی دو مرد قوی در سمت چپ و راست خود را داشت.
میگوید به ابوجهل اشاره کردم و به هر دوی آنها گفتم. بلا فاصله پس از شنیدن این سخن هر دو مانند شهین بر او هجوم آوردند و او را کشتند. این دو پسر معاص و معوس از فرزندان افرا بودند. حضرت معاص میگویند شنیدم که مردم ادعا می‌کردند که هیچ کس نمیتواند به ابوالحکم برسد و تصمیم گرفتم حتما به او حمله کنم و به طرف او پریدم و با یک ضربه به او شتافتم. با شمشیر خودم پایش را از زانو به پایین بریدم. سپس اکرمه پسرش به من حمله کرد و دستم را قطع کرد و فقط به پوستش آویزان بود. تمام روز با همین حالت به مبارزه ادامه دادم و وقتی دردم زیاد شد پایم را روی دستم گذاشتم و آن را جدا کردم. پس از پایان جنگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان کشته شدگان ایستادند و به جستجوی ابوجهل پرداختند. چون او را نیافتند دعا کردند: خدایا نگذار در برابر فرعون این امت را در برابر فرعون این امت شکست بخورم. اجازه نده که از اینجا فرار کند. به دنبال آن مردم به جستجوی اون پرداختند و سرانجام حضرت عبدالله بن مسعود او را یافت. در روایت دیگری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز چنین دعا کردند: خدایا اجازه نده که از چنگ تو فرار کند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مردم دستور دادند جسد ابوجهل را بیابند، عبدالله بن مسعود در حال جستجوی کشته شدگان با او برخورد کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: اگر نتوانید او را شناسایی کنید می توانید از روی زخم روی زانویش را بشناسید. یک بار به مناسبت شام که عبدالله بن جودان دعوت کرده بود، ابوجهل را چنان هل دادم که به زانو افتاد و زانویش زخمی شد و هنوز اثر زخم روی زانویش باقی است. ابن مسعود میگوید من توانستم او را با همین علامت شناسایی کنم و در آن زمان که نفسهای آخرش را میکشید پایم را بر گردن او گذاشتم، زیرا در مکه مرا بسیار رنج و آزار داده بود. سپس گفتم ای دشمن خدا، آیا دیدی که خداوند چگونه تو را ذلیل کرده است؟ گفت چه دلیلی دارد که من ذلیل شوم؟ پس چه می شود اگر موفق به کشتن کسی شوید؟ دیگر چیزی برای آن وجود ندارد. با این حال آیا تا به حال کسی را کشته ای که اسماً درجه بالاتری داشته باشد؟ حالا به من بگو چه کسی در جنگ پیروز شد؟ حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میگویند ابوجهل در لحظات آخر زندگیش در حالی که پایم را بر گردنش گذاشته بودم به من گفت: ای چوپان پست، پا به جایی گذاشته که نباید پایی گذاشته میشد. عبدالله بن مسعود میگویند سپس سر او را جدا کردم و به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آوردم و آن را در پاهایشان گذاشتم و با فروتنی گفتم ای رسول خدا، این سر دشمن خدا ابوجهل است. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خدا را شکر کردند و فرمودند الله الذی لا اله قدوس است، او که شریکی ندارد. این روایت از ابن هشام است. در روایت دیگری آمده است که وقتی حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ابوجهل را کشت، به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و خبر مرگ ابوجهل را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در کنار حضرت عبدالله بن مسعود ره سپار شدند و فرمودند به خدا سوگند،
جز او عبادتی نیست. عبدالله بن مسعود نیز همین را تکرار کرد که به خدا سوگند جز او پرستش نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در کنار جنازه ابوجهل ایستادند و فرمودند: ای دشمن خدا، حمد و ستایش مخصوص خداوندی است که شما را ذلیل کرده است. حضرت قتاده میگویند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: هر امتی فرعونی دارد و فرعون امت من ابوجهل است. خداوند متعال او را به شدت به قتل رساند. دو پسر افرا و فرشتگان بر او هجوم آوردند و عبدالله بن مسعود او را به پایان رساند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: ابوجهل را فرعون توصیف کرده‌اند، اما به نظر من او بسیار بدتر از فرعون بود، زیرا فرعون اعلام کرده بود: من ایمان دارم که معبودی جز خدایی نیست که بنی اسرائیل به او ایمان دارند. با این حال او یعنی ابوجهل اصلا قبول نکرد. همه بی‌نظمی در مکه مدیون او بودند، به سبب او بودند. او بسیار مغرور، خودخواه و متظاهر بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیست مانند حضرت موسی مردم متقیان امت خود را از شر مردم سفاک و خونخوار نجات دادند و مانند حضرت موسی از مکه به مدینه بردند. ابوجهل که فرعون این امت بود در میان بدر هلاک شد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند در روز بدر وقتی کافران مکه آمدند مطمئن شدند که مسلماً اکنون مسلمانان را خواهند کشت. ابوجهل اظهار داشت که جشن می‌گیرند و شراب فراوان می‌خورند. آنها مصمم بودند که بدون کشتن مسلمانان بر نمی‌گردند. اما ابوجهل به دست دو جوان مدینه کشته شد. کافران مکه مردم مدینه را مردم بسیار پست و ضعیف می‌دانستند و از آنها به عنوان کشاورز یاد می‌کردند. آنها فکر می‌کردند که این مردم فقط سبزی کاری و زراعت زمین را بلدند و با هنر جنگ آشنا نیستند. با این حال این دو جوان او را کشتند و چنان تحقیر شد که حتی آخرین آرزویش هم برآورده نشد. در میان اعراب رسم بر این بود که اگر یکی از رهبران در جنگ کشته میشد سرش را با ضربه زدن به انتهای پایین گردنش می‌بریدند. بنابراین طولانی می‌ماند و نشانه کشته شدن یک رهبر بود. عبدالله بن مسعود ابوجهل را در حالی که مجروح بود و اصلا حرکت نمی‌کرد یافت. حال او را جویا شد و ابوجهل پاسخ داد که از هیچ چیز غمگین نیست جز این که به دست دو تن از کشاورزان مدینه کشته شده است. عبدالله رضی الله عنه از او پرسید که آیا آخرین آرزویی داری؟ که او پاسخ داد تنها آرزویش این است که سرش را از انتهای گردنش جدا کنند. بر این اساس عبدالله بن مسعود اظهار داشت که حتی اجازه نمی‌دهد این آرزوی او برآورده شود و گردن او را به زور از زیر چانه برید. چیزی که او فکر می‌کرد قرار است جشنی باشد به مناسبت مرگ او تبدیل شد و الکلی که مصرف کرده بود حتی به درستی هضم نشده بود. در مورد پرتاب سنگ از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی مشرکان در صحیح بخاری آمده است که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در خیمه خود مشغول نماز بودند حضرت ابوبکر دست ایشان را گرفتند و فرمودند ای رسول خدا لطفاً بس کنید، شما در پیشگاه پروردگارتان بسیار دعا کردید. در آن هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زنجیر خود را بسته بودند و از خیمه بیرون آمدند و می‌خواندند به زودی همه آنها شکست خواهند خورد و این همان ساعتی است که از قبل در مورد آن هشدار داده شده بودند. این ساعت برای آنها بسیار سخت و چالش برانگیز خواهد بود.
جزئیات این مورد در کتاب سیرت خاتم النبیین نوشته حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه به شرح زیر آمده است. نوشتن بنابراین چه مهاجرین و چه انصار هر دو دلاورانه و خالصانه جنگیدند. با این حال تعداد دشمنان و قدرت آن در تجهیزات ثابت شد که یک نیروی تقریبا نابود نشد نیست و نتیجه جنگ برای مدتی مبهم باقی ماند. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پیوسته مشغول دعاهای پرشور بودند و عذابش لحظه به لحظه بیشتر میشد، اما سرانجام پس از مدتها پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از سجده برخاستند و از خیمه بیرون آمدند و این مژده را خواندند: سیحسم الجمع و یولون الدبر. امام رازی می نویسند در تفسیر آیه سوره انفال و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی می نویسند وقتی قریش حمله ای را آغاز کردند پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دعا کردند: ای خدا، مردم قریش اسبها و دارایی هایشان را آوردند تا رسول تو را رد کنند و او را انکار کنند. ای خدا، از تو میخواهم آنچه را که به من وعده داده بخشش دهی. به این دعا جبرائیل ظاهر شد و گفت: ای رسول خدای، دست گردی خاک بردار و به سوی کافران پرتاب کن. وقتی دو ارتش به هم رسیدند به حضرت علی دستور دادند که مشتی شن و سنگریزه از دره بیاورد که آن حضرت به روی صورت کافران افکنند و فرمودند شاهت الوجوه، یعنی صورتشان خراب شود. در نتیجه کافران شروع به پاک کردن چشمان خود کردند و در نهایت شکست خوردند. سپس خداوند متعال فرمود: و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی. یعنی این شما نبودید که مشت شن را پرتاب کردید، زیرا پرتاب شما فقط تأثیر پرتاب یک انسان را داشت. در حقیقت خداوند آن را پرتاب کرد و شن و ماسه در چشمانشان فرو رفت. با اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پرتاب را انجام دادند، ولی تأثیر آن از جانب خداوند متعال ظاهر شد. حضرت میرزا بشیر احمد ضمن بیان وقایع این میدان جنگ می نویسند: پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از خیمه بیرون آمدند، نگاهی به چهار جهت انداختند، میدان نبرد خونبار شده را مشاهده کردند. در آن لحظه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مشتی شن و سنگریزه برداشتند و به سوی کافران پرتاب کردند و با اشتیاق فراوان فرمودند شاهت الوجود. صورتشان خراب شد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از صحابه خواستند تا حمله ناگهانی آغاز کنند. وقتی صدای مولای عزیزشان به گوششان رسید، شعار عظمت خدا را سر دادند و با یک یورش آنی جلو رفتند و از سوی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم هنوز به تازگی یک دستگردی خاک پرتاب کرده بودند که وزش باد چشمه ها و دهان و بینی کافران را پر از سنگریزه کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: این لشکر فرشتگان خداست که به یاری ما آمده اند. در برخی از روایات نیز نقل شده است که در آن زمان برخی از مردم این فرشتگان را دیدند و به هر حال سردارانی چون عتبه و شیبه و ابوجهل قبلا به خاک سپرده شده بودند. در اثر این حمله آنی مسلمانان و وزش ناگهانی باد قریش شروع به از دست دادن نیرو کردند و به سرعت وحشت در سپاه قریش پدید آمد. میدان نبرد در مدت کوتاهی پاک سازی شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند در این مرتبه از ارتباط با خدا گه انسان قادر به انجام کارهایی می شود که خارج از توانایی انسان است و قوت و رنگ الهی به خود می گیرد. مثلا مولای ما و پیشوای همه انبیاء خاتم الانبیاء صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ بدر مشتی سنگریزه بر سر کافران پرتاب کردند و آن
مشت سنگریزه را نه با دعا بلکه با نیروی روحی خودش پرتاب کردند. اما آن مشت سنگریزه با نیروی الهی ظاهر شد و چنان معجزه اصاب بر سر نیروهای دشمن افتاد که در میان آنها هیچ کس نبود که با جسمانش اصابت نکرده باشد. همه گویی نابینا شدند و حیرت و اندوه بر آنها چیره شد و آنها را بی‌معنی کرد. این معجزه است که خداوند متعال در این آیه از آن فرار می‌کند و یعنی وقتی آن مشت را انداختی تو نبودی که انداختی ولی خداوند متعال آن را انداخت. این نتیجه صرفاً نیروی انسانی نبود. با این وجود در مدت کوتاهی مشرکان نشانه های شکست و سرکوردگی را نشان دادند. صفوف آنان بر اثر حملات شدید مسلمانان به هم ریخته بود. آنها شروع کردند به وحشت و دویدن. مسلمانان آنها را تعقیب کردند و شکست دادند. در مورد شور و شوک شدید حضرت سعد در مخالفت با کافران نوشته شده است که وقتی دشمن سرانجام شکست را پذیرفتند و اسلحه خود را به زمین انداختند، اصحاب شروع به اسارت کافران کردند. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر چهره حضرت سعد ناراحتی دیدند، یعنی با ناراحتی به رفتار مسلمانان می نگریست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خطاب حضرت سعد فرمودند: ای سعد، گویا زندانی کردن مشرکان ناراضی هستی؟ حضرت سعد عرض کرده: همانا یا رسول الله، این اولین نبرد و پیروزی ما در برابر مشرکان است و به نظر من کشتن هرچه بیشتر آنها بهتر از زنده نگه داشتن آنهاست. او اظهار داشت که نمیخواهد آنها را زندانی کند بلکه میخواهد همه آنها را بکشد. خداوند متعال در قرآن کریم در مورد فرشتگانی که در جنگ بدر نازل میشوند میفرمایند: هنگامی که از پروردگارتان استعانت میجویید و او شما را اجابت میکند و میگوید من شما را با 1000 فرشته که به دنبال یکدیگر هستند یاری میکنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز به نازل شدن فرشتگان در جنگ بدر شهادت دادند. روزی که جنگ بدر واقع شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: این نک جبرائیل، او سلطنت اسب خود را در دست دارد و به سلاح‌های جنگی مجهز است. روایت بسیاری از صحابه که در سیرت ابن هشام ثبت شده است نازل شدن فرشتگان در جنگ بدر را تایید می‌کند. روایت صحابه در این باره بسیار است. فرشته جبرائیل بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شد و گفت: در میان مسلمانان مردم بد را چگونه می‌دانید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ فرمودند: آنها بهترین مسلمانان هستند. یا شبیه این کلمات گفتند. جبرائیل گفت: همینطور فرشتگان افضلند که در جنگ بدر شرکت کردند. یکی از سیره نویسان نیز روایتی از حضرت ابن عباس آورده است که میگویند مردی از بنی غفار به من گفت: من و پسر عموی مسکوهی بالا رفتیم که از آنجا میدان جنگ بدر را دیدیم. ما بت پرست بودیم و منتظر بودیم ببینیم چه کسی با شکست مواجه می شود تا به غارت گران بپیوندیم. وقتی روی آن کوه بودیم ابری به ما نزدیک شد. از آنجا صدای ناله اسبها را می شنیدیم. سپس صدایی شنیدیم که فریاد زد: ای هیزم، پیش برو. با شنیدن آن صدا قلب پسر عموی پدریم ترکید و همانجا مرد. من نیز به مرگ نزدیک شده بودم اما توانستم خود را حفظ کنم. سهیل بن عمرو که در آن وقت کافر بود میگوید
در روز جنگ بدر مردمی را دیدم لباس سفید سوار بر اسب خالدار سیاه و سفید. آنها بین آسمانها و زمین بودند و قوم قریش را می‌کشتند و اسیر می‌کردند. بنابراین نه تنها مسلمانان در جنگ بدر شاهد فرشتگان بودند بلکه کافران نیز آنها را دیدم. ابو اسید مالک بن ربیعه که در جنگ بدر حضور داشت پس از دست دادن بینایی حادثه ای را نقل می کند. گفت اگر امروز در بدر بودم و همچنان بینایی خود را داشتم وقتی این را گفت بینایی خود را از دست داده بود، اما در حال حکایت از بدر بود که هنوز قادر به دیدن بود و جنگ بدر را با چشمان خود دیده بود. اگر بینا بودم قطعا دری را که فرشتگان از آنجا بیرون آمدند به شما نشان می دادم. من در این مورد تردید یا سردرگمی ندارم. ابو داود مؤذنی که در جنگ بدر حضور داشت میگوید بی تردید در روز بدر غافری را تعقیب کردم تا به او حمله کنم که ناگهان دیدم سر او قبل از اینکه شمشیر من حتی به او برسد قطع شد. متوجه شدم که شخص دیگری او را کشته است. حضرت عبدالله بن عباس روایت میکنند که فرشتگان را در روز بدر از عمامه سفیدشان که انتهای آن به پشت آویزان بود می شناختند و در روز حنین با عمامه سرخشان شناخته می شدند. حضرت علی رضی الله عنه می گوید که عمامه تاج عرب است و در روز بدر فرشتگان را از عمامه های سفیدشان که بر پشتشان آویخته بود شناختند، ولی جبرائیل عمامه زرد بر سر داشت. حضرت ابن عباس روایت میکنند که فرشتگان در هیچ جنگی غیر از جنگ بدر نجنگیدند. آنها در نبردهای دیگر فقط برای افزایش تعداد و کمک شرکت کردند، اما در واقع با کسی مبارزه نمی کردند. این روایت از سیرت ابن هشام است. برخی گمان می کنند که نزول فرشتگان فقط برای مؤمنان به عنوان بشارت و آرامش بوده است، وگرنه فرشتگان در جنگ شرکت فعالی نداشتند. این تفکر با روایات صحیح منافات دارد. در روایات معتبر ثابت شده است که فرشتگان در جنگ شرکت فعال داشتند. با این حال این مسئله پیش می آید که یک فرشته برای کمک کافی بود و چرا هزاران فرشته نازل شدند. امام ابن کثیر پس از استناد به روایات صحیح بخاری و صحیح مسلم در مورد نزول فرشتگان در جنگ می نویسد فرستادن فرشتگان از جانب خداوند و اطلاع مسلمانان از این امر بشارت بود، وگرنه خداوند می توانست کمک کند. مسلمانان در برابر کافران حتی بدون این به همین دلیل است که فرموده است که یاری فقط از جانب خداست و در سوره محمد خدا می فرماید اگر می خواست از کافران خودش قصاص می گرفت و اگر می خواست هرچند مردم را امتحان کند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند در جنگ بدر خداوند از ابرها ظاهر شد، یعنی هنوز جنگ شروع نشده بود که باران بارید که باعث خسارت فراوان کافران شد و مؤمنان را از موضع جنگ بهره فراوان بردند. سپس برای کمک به مؤمنان و ایجاد هیبت آنان بر کافران فرشتگان نیز بر دلها نازل شدند. در واقع در جنگ بدر کافران زیادی بودند که آنها را به چشم خود دیدن و طبق حکم خدا سران عرب یکی یکی را کشتند. همینطور در تفسیر صغیر در یادداشت توضیحی سوره آل عمران آیه 127 آمده است. تنها دلیل ذکر فرشتگان این است که وقتی انسان در خواب یا رؤیا مژده می‌گیرد اسم او را بیشتر می‌کنند، وگرنه
پیام واقعی این بود که خداوند به او کمک می کند و به هر حال این رؤیایی بود که به صورت واقعیت به حقیقت پیوست و دیگران حتی غیر مسلمانان آن را دیدند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در این باره در تبلیغ می نویسند که بخشی از آینه کمالات اسلام به زبان عربی است. اعراب گاهی اوقات می گویند که وقتی قطعات طولانی را می خوانم برای آنها در ترجمه مشکل ایجاد می کند، بنابراین سعی می کنم عربی را نیز بخوانم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که ترجمه این متن عربی بدین قرار است: عادت و رسوم خداوند متعال همواره این است که اموری را که مستلزم آن است که حکمت در پشت آنها پنهان بماند و خواسته ها و عقاید مردم خلاف واقعیت از پنهان بماند. گاهی یک حادثه بزرگ را کوچک و بی اهمیت جلوه می دهد یا حادثه کوچکی را بزرگ و خارق العاده بیان می کند. گاهی واقعی از خبر خوش به نظر می رسد ولی در واقع هشدار است و گاهی هشداری به نظر می رسد ولی واقعی از خبر خوش است. این 4 نوع واقع است که طبق عمل خداوند متعال ادامه دارد. واقعی بزرگ بدر بود که خداوند عزوجل اراده کرد که آن را امری جزئی و ناچیز جلوه دهد، یعنی برای مسلمانان آسان شود. پس هر که می‌خواهد باید بیاندیشد و چشمان خود را بگشاید. در روز بدر خداوند رؤیایی به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نشان داد که در آن تعداد دشمنان اسلام کمتر به نظر می رسید تا مسلمانان از آنها نترسند و آرزوی خدا محقق شود. سپس آنچه را که خداوند می خواست بزرگ و خارق العاده جلوه دهد در قرآن کریم به مژده یاری فرشتگان تشبیه داده شده است تا دلهای مؤمنان را راحت کند و در هنگام جنگ ترسی نداشته باشند. از این رو خداوند متعال در قرآن کریم به مؤمنان وعده داد و به آنان مژده داد که با 5000 فرشته به آنان کمک خواهد کرد. این کمک را بزرگتر بیان کردند تا بشارتی برایشان باشد. هرچند فرشته‌ای به فرمان پروردگارش قدرت ویران کردن زمین را داشته باشد، از این رو نیاز واقعی به 5 وجود نداشت چه برسد به 5000. اما خداوند عزوجل اراده کرد که یاری بزرگ خود را آشکار سازد و لذا از چنین کلماتی استفاده کرد که بیانگر کثرت یاری دهندگان بود و دقیقاً مراد همین بود. سپس پس از پیروزی بدر به مؤمنان خبر داد که تعداد فرشتگان تنها در کلام خلاصه نمی شود، بلکه معنای واقعی آن چیزی است که خداوند متعال می داند. خداوند متعال این کار را کرد تا با این مژده دلهایشان را راحت کند و مثبت اندیشی و امید را در آنان بیفزاید. درباره شکستی که کافران دیدند نوشته شده است که پس از مدت کوتاهی با شروع جنگ آشکار لشکر کافران نشانه های شکست و درماندگی را نشان دادند. در اثر حملات شدید مسلمانان صفوف آنان کاملا به هم ریخت. همانطور که قبلا گفته شد جنگ تقریبا تمام شده بود و کافران بدون سازماندهی عقب نشینی کردند و به ازدحام تبدیل شد. مسلمانان به دنبال آنها رفتند، آنها را کشتند، زدند و آنها را اسیر کردند تا اینکه با شکستی مهیب مواجه شدند. در روایتی آمده است که این جنگ شکستی خارکننده برای مشرکان و پیروزی آشکاری برای مسلمانان بود. در جنگ 14 نفر از مسلمانان به شهادت رسیدند، 6 نفر از مهاجران و 8 نفر از انصار بودند. در مقابل مشرکان شکست سنگینی خوردند. 70 نفر از مردان آنها کشته و 70 نفر اسیر شدند که بیشتر آنها از سران و رهبران برجسته قریش بودند. اصحابی که در جنگ بدر به شهادت رسیدند در مجموع 14 نفر بودند که همانطور که قبلا ذکر شد 6 نفر از مهاجران و 8 نفر از انصار بودند.
اسامی مهاجرین عبارت بودند از عبیده بن حارث بن مطلب، عمیر بن ابی وقاص، ذوالشمالین، عمر بن عمرو، عقیل بن بکیر، محجه، غلام آزاد شده عمر بن الخاتم، صفوان بن بیضا. اصحاب انصار عبارت بودند از سعد بن قیسم، مبشر بن عبدالمنذر، یزید بن حارث، عمیر بن حمام، رافع بن ابوالمعلی، حارث بن سرخه. در میان مشرکان 70 مرد کشته شدند که اکثر آنها سران قریش بودند. اسامی بارد کشته شدگان به شرح زیر است: حنظله بن ابو سفیان، حارث بن حضرمی، احمر بن حضرمی، عبید بن سعید بن العاص، عاص بن سعید بن العاص، عقبه بن ابی معمع، عتبه بن ربیعه، شیبه بن ربیعه، ولید بن عتبه بن ربیعه، حارث بن عامر ابو البختری، عاص بن هشام، نصر بن حارث، ابوالعاص بن قیس، عاص بن هشام. دوبار ذکر شده است که آنها 2 نفر جدا هستند: امیه بن خلف، ابو جهل که عمرو بن هشام نام داشت. اکثر این افراد کسانی بودند که در مکه به مسلمانان و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آسیب می‌رساندند. انشاءالله در آینده ما بقیه ذکر خواهد شد. الان میخوام توجه شما را به دعا جلب کنم برای مسلمانان فلسطین. دعا کنین خداوند برایشان آسانی بیافریند و مستضعفان را حمایت کند و پیشوایانی نصیبشان کند که حقشان را ادا کنند و راهنماییشان کنند و برایشان نجاتشان از ظلم و ستم تلاش کنند. آنها مجبورند ظلم و ستم شدید را تحمل کنند و انگار کسی نیست که از آنها مراقبت کند و آنها را راهنمایی کند. اگر مسلمانان متحد شوند و می توانند از این مشکلات جلوگیری کنند، همین گونه در سوئد در برخی از کشورهای دیگر به افراد خاطی این اجازه داده شده است که به نام آزادی بیان و مذهب هر کاری که می‌خواهند انجام دهند. از این طریق آنها روز به روز مرتکب اعمالی می‌شوند که به احساسات مسلمانان را آسیب می‌رساند. اعمال آنها کاملا نفرت انگیز است. قرآن را هرچه که حرمت می‌کنند یا به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم الفاظ ناسزا می‌گویند، خدای متعال کسی است که می‌تواند آنها را تصرف کند. حتی در این مورد نیز دولت‌های مسلمانان مقصرند، زیرا سازمان‌های ضد اسلامی به دلیل اختلاف و نزاع‌هایشان دست به این اعمال ناروا می‌زنند. اگر مسلمانان پاسخی داشته باشند، موقتی و حتی بی اثر. پس برای رهبران جهان اسلام و امت اسلامی صمیمانه دعا کنید. این نیاز بسیار است. حتی اوضاع در فرانسه مسلمانان را هدف قرار می‌دهند. پاسخ مسلمانان و کسانی که به آنها کمک می‌کنند نیز اشتباه است. هیچ چیز و با بی‌نظمی و خشونت به دست نمی‌آید. مسلمانان باید بر اساس آموزه‌های اسلامی عمل کنند. زمانی که گفتار و کردارشان مطابق با آموزه‌های اسلامی باشد، به هر نوع موفقیتی دست می‌یابند. در هر صورت ما فقط می توانیم دعا کنیم. بنابراین مخصوصاً برای جهان اسلام و به طور کلی برای جهان دعا کنید که خداوند متعال همه را از بی‌عدالتی حفظ کند و صلح و وفاق را در جهان برقرار کند و همه را قادر سازد که اهمیت احقاق حقوق یکدیگر را درک کنند. در غیر این صورت همانطور که بارها اشاره کردم که جهان به سمت یک ویرانی عظیم پیش می رود. خداوند متعال رحمت خود را عنایت فرماید. همینطور برای احمدی های پاکستان دعا کنید. خداوند متعال آنها را از هر نوع بدی حفظ کند. در فرانسه اگرچه به نظر می رسد که درازات زیادی در حمایت از پسر جوان کشته شده در جریان است، اما در واقعیت واکنش مردم آنجا به گونه است که شنیدم که
کمپین جمع‌آوری کمک مالی انجام شده است، هم برای پسری که کشته شد و هم برای افسر پلیسی که دستگیر شد. کمپین برای این پسر فقط 200,000 یورو جمع‌آوری شده و در حالی که برای افسر پلیس که در رابطه با او گفته‌اند اقدامی می‌کنیم و حتی دولت نیز بیانیه‌هایی در این زمینه صادر کرده است. بیش از 1,000,000 یورو برای او جمع‌آوری کردن. خداوند متعال رحمت کند و مردم را توفیق دهد که به عدالت عمل کنند و مسلمانان را نیز متحد کند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.